تیتر اول امشب: عجیب‌ترین انتخابات تاریخ معاصر آمریکا به پایان رسید. برای دونالد ترامپ اما هنوز بازی تمام نشده. بررسی ده‌ها پرونده قضایی محلی و فدرال در چند ایالت سرنوشت ساز. چقدر برای تیم ترامپ هنوز امیدی باقی است؟ و سرانجام نشانه‌هایی از پایان کابوس کرونا. شرکت داروسازی فایزر میگوید واکسنش بیش از 90% موثر است. به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما. 6 روز بعد از یکی از عجیب‌ترین انتخابات‌های تاریخ معاصر آمریکا هنوز جنجال‌ها به پایان نرسیده. عمده رسانه‌ها بر اساس داده‌های انتخاباتی جو بایدن رو رئیس جمهوری منتخب اعلام کردند. بسیاری از رهبران جهان هم پیروزیش رو تبریک گفتن، اما دونالد ترامپ که مدعی در بعضی از ایالت‌ها تخلف و تقلب صورت گرفته، موجی از دعاوی حقوقی رو در سطوح ایالتی و فدرال اقامه کرده. اجازه بدید بریم به ویلمینگتون در ایالت دلور. همین حالا رئیس جمهور منتخب بر اساس برآوردهای رسانه‌ای داره صحبت میکنه. جو بایدن: برگردون. باید زندگی به سرعت برگرده به حالت عادیش و ماسک در این مورد یه مسئله حیاتیه و این تنها راهیه که میشه کشورمون رو دوباره برگردونیم تا وضعیت اقتصادیمون خوب بشه، بازم بتونیم با همدیگه بریم در استادیوم های ورزشی شرکت بکنیم. اصلا اهمیت نداره که با همدیگه موافقیم یا نیستیم، اصلا اهمیت نداره کی به کی رأی داده. کشور ما تهدید داره میشه و الان از شما میخوام که کاری رو بکنید که نسل‌های گذشته همیشه کردن وقتی که در معرض تهدید بودن، و اون اینه که از ملتمون در مقابل این تهدید محافظت بکنیم. باید این کار با هم انجام بدیم. جو بایدن بود که در ایالت دلور صحبت میکرد. عمده حرفاش در مورد بحث کرونا و ویروس کووید 19. گزارش شده شماری از اطرافیان ترامپ به او پیشنهاد دادن که شکست رو بپذیره، ولی پسران ارشدش به دنبال پیگیری پرونده‌های قضایی به امید تغییر نتیجه نهایی اند. در طول نیم ساعت آینده گروهی از کارشناسان و خبرنگاران ما رو همراهی میکنن. پیش از همه بریم به واشنگتن دی سی. همکارم نیوشا سارمی از این شهر با ماست با تازه ترین ها. نیوشا: بله فرداد، اینجا در واشنگتن دی سی هنوز تجمعات کوچکی مقابل کاخ سفید هست. کسانی که به دونالد ترامپ معترضن و میخوان که نتیجه انتخابات رو اونطور که رسانه‌ها برآورد کردن و اعلام کردن که جو بایدن رئیس جمهور منتخب خواهد بود بپذیره. همچنان که میدونیم دونالد ترامپ هنوز زیر بار نرفته. واکسنی هم که امروز اعلام شد که موفقیت بالایی داشته واکنش برانگیز شده. طرفداران دونالد ترامپ و از جمله پسرش دموکرات‌ها رو متهم میکنن که باعث شدن که این واکسن بعد از انتخابات این خبر خوشایند راجبش منتشر بشه که روی پیروزی دونالد ترامپ، روی آرایی که میتونه داشته باشه اثرگذار نباشه. میدونیم که دولت دونالد ترامپ سرمایه گذاری بزرگی کرده بود برای رسیدن به واکسن کرونا. به ویژه تلاش داشتن که پیش از انتخابات بتونن اون رو ارائه کنن و حالا بعد از انتخابات نتیجه داره میاد. و فرداد یک کارگروهی، یک اداره‌ای هستش در کاخ سفید که مسئول انتقال قدرت هستش. اون اداره که خانم امیلی مورفی رئیسش هست هنوز نامه‌ای رو که باید امضا بکنه برای اینکه کارهای انتقال قدرت انجام بشه، دو تا گروه هر دو طرف، یعنی از طرف دونالد ترامپ و از طرف جو بایدن، بتونن با هم در ارتباط باشن برای انتقال قدرت. هنوز اون رو امضا نکرده و در نتیجه روال اداری آغاز نشده و خب پیروی هستش از آنچه که دونالد ترامپ باور داره که نتایج انتخابات رو هنوز نپذیرفته. نیوشا سارمی در واشنگتن، ممنونم است. همطور که نیوشا هم گفت، آقای ترامپ تعداد زیادی دادخواست در دادگاه‌های محلی و فدرال اقامه کرده. اجازه بدید چند تا از اون مهمتریناش رو بررسی کنیم. بزرگترین جنگ حقوقی او در ایالت پنسیلوانیا است با 20 رأی مجمع گزینندگان. اینها تعدادی از شکایت‌هایی هستند که تا حالا اقامه شدن. در پنسیلوانیا شروع بکنیم. اول تقاضای توقف شمارش آرا در شهر فیلادلفیا
که یک دادگاه فدرال این دادخواست رو رد کرده. دوم، توقف شمارش آرا در شهرستان مونتگومری. این پرونده هنوز در دست بررسیه. سومی، دسترسی بهتر ناظران کارزار ترامپ در شهر فیلادلفیا. در این مورد قاضی ایالتی رأی به نفع کارزار ترامپ داده، ولی مقامات انتخاباتی فیلادلفیا درخواست تجدید نظر کردند. چهارمی، درخواست برای محدود کردن فرصت ارائه مدارک شناسایی برای رأی دهندگانی که مدارک کافی ارائه نکرده بودند. این پرونده هنوز در دست بررسیه. و پنجمیش، درخواست در دیوان عالی ایالات متحده آمریکا برای ابطال آرایی که بعد از 8 شب به وقت محلی اخذ شدن که هنوز دیوان عالی جوابی به این دادخواست نداده. در ایالتی در نزدیکی پنسیلوانیا، ایالت میشیگان، اول درخواست برای توقف شمارش آرای غیابی به دلیل عدم دسترسی کافی کارزار ترامپ برای نظارت توسط یک دادگاه ایالتی رد شده. دوم، دادخواستی برای توقف تایید آرای شهر دیترویت هم در یک دادگاه ایالتی رد شده. جنوبتر در ایالت جورجیا، دادخواستی برای ابطال 53 رأی که ادعا شده بود بعد از ساعت 7 عصر به حوزه رأیگیری رسیدن هم در یک دادگاه ایالتی رد شده. در سوی دیگر آمریکا، در ایالت نوادا، درخواست برای توقف استفاده از یک سیستم تشخیص امضا در دادگاه فدرال رد شد. دادخواست برای نظارت نزدیکتر افراد عادی در شهرستان کلارک هم در یک دادگاه محلی رد شده. و در آریزونا، دادخواستی برای شمارش تعدادی از آرا که به دلیل کثیف یا مخدوش بودن برگه‌های رای باطل شده بودند توسط خود شاکی پس گرفته شد. آرش آرامش، حقوقدان و کارشناس امنیت ملی، اینجا دوباره در استودیو با ماست. میدونم که کلاه حقوقدانیتون رو الان بر سر گذاشتید. ما به چند تا از این شکایت‌ها اشاره کردیم. میدونم که اعتراض‌های دیگری هم در ایالت‌های دیگه در جریانه. من دیگه فقط کلاه نیست، کلاه و جامه و کفش و همه دیگه شده کلاه حقوقدانی. عرضم به حضور شما که یک ایالت خاص نیست، معلوم در مجموع 11 ایالت مشکلات حقوقی هستند و همه هم از طرف آقای ترامپ نیست. بعضی از اشخاص حقیقی و اشخاص حقوقی پرونده‌ای را آوردن، ولی اون اصلی هاش که شما فرمودید اینها هستن، به اضافه اینکه در خود انتخابات، مثلا دعاوی که در تگزاس آمده یا دعاوی که در کارولینای شمالی آمده، حتی اگر کن فیکون هم بکند نتیجه انتخابات رو تغییر نمی‌کند، چون بالاخره رأی‌ها شمرده شده، آقای ترامپ اونجا رو با قاطعیت برده. حالا اونجایی که برای اینها مهم هست پنسیلوانیا است، آریزونا است، نوادا است، احتمال خیلی زیاد جورجیا است، میشیگان هست و ویسکانسن. این ایالت‌هایی هستش که در اون هم یکم اختلاف رأی چند صد و چند هزار نیست، چند ده هزاره، بعضی جاها فقط چند هزاره. و دوم، اونجا ایالتی هستش که خب بالاخره سر اون بحث انتخاباتی بود و هر دو طرف خواستار برد اون بودن. دو تا مسئله رو قاضی نگاه میکنه. یکم، آیا شما در شکایتون در دادگاه بدوی، اونجا که باید مدارک ارائه بشه، شما در دادگاه تجدید نظر مدارک ارائه نمیدید، برید اونجا ببینید که آیا قاضی در دادگاه بدوی اشتباهی کرده است در تعریف و تعبیر قانون یا نه. دیگر نمیارید شکوای در دادگاه تجدید نظر، شما شاهد جدید نمیبرید، مدرک جدید نمیارید، اون همه باید در دادگاه بدوی. شکوایی هم باید شکوایی با جزئیات کامل، نه احتمالات و افکار و تفکرات آنچه احساسات شما هست، بلکه با جزئیات، یعنی بهش میگن a detailed proceeding، یک دیتیل با جزئیات کامل باشه. نبوده تا حالا، به خاطر می‌بینیم در مرحله بدوی بسیاری از این شکوایی‌ها رو از رده قضات خارج کردن. شما یک چند تا از ایالات و چند تا از این گلچین پرونده‌ها رو بردید. می‌دونید ما چندین و چند ده پرونده پر شده. همه اینها قاضیات دموکرات نیستن، جمهوری‌خواه هستن، دموکرات هستن، مستقل هستن. با یک حجم گسترده‌ای داره این پرونده‌ها رد میشه، به خاطر اینکه یکم اینها شواهد مدارک کافی ندارن و دوم یک نکته در قانون هست میگوید که اگر بیایم سر اون بحث اختلاف شما ما اینجا قضاوت هم بکنیم و اگر بگوییم مثلا اون 3700 و فلان قدر رأی که آقای سمیول الیتو یکی از قضات دیوان عالی کشور گفت بشمرید ولی کنار بگذارید در پنسیلوانیا دقیقاً که سر تاریخ رسیدن اونها سوال بود، اگر اونها رو هم همه باطل بکنیم خب باز تغییری در انتخابات نمیکنه. آقا در پنسیلوانیا مثلا 10000 یا 20000 رأی جلو هست، یعنی مسئله موت MOOT. من از سه پشت سر هم دارم این واژه حقوقی رو در شبکه شما میگم، موت یعنی دیگه محلی از اعراب ندارد، همانند جنگ و جدلی است برای به دنیا آوردن نوزادی که خب به دنیا آمده. بعد از که به دنیا آمده خب دیگه شما برای سختش یا برای به دنیا آوردنش جنگ حقوقی نمیتونید بکنید. قاضی میگوید که این پرونده دیگه محلی از اعراب نداره. حالا این سونامی دعواهای حقوقی در ایالت‌های مختلف در جریان هست، چه تأثیر میذاره در روند انتقال قدرت؟ خب دیگه این مسئله اینجاست. اولی که ما چون ایالات متحده وزرای داخله برخلاف ایالات متحده که سکرتری اف استیتش وزیر خارجه است، سکرتری اف استیت های ایالات وزرای داخلن، مسئولین انتخابات برگزاری انتخابات هستن.
اینها باید تا یک روز خاصی که 8 دسامبر هست انتخابات رو دیگه کاملا تموم بکنن، یعنی بگن که دیگه این رأی ها سرتیفای و تایید شده، ایالت این افراد رو به مجمع انتخاب کنندگان میفرسته. اما ببینید ما سال 1963 قانونی داریم اسم قانون نقل و انتقالات ریاست جمهوری 1963. 3 بارم تمدید و به قول معروف بهترم شده، یکی در سال 2000، 2010 و 2015. در مجموع قانون نمیگه یک سازمانی داریم اسم سازمان خدمات دولتی Government Services Agency. این سازمان خدمات دولتی کاری که میکنه به شما میخواین قرارداد ببندین، کانترکت بگیرین، فلان بگیرین، ولی یه کار دیگه هم میکنه. مسئول نقل و انتقالات رئیس جمهوری هست. کسی که رئیس این سازمان هست، مسئول این کار هست، یک شخص است منصوب سیاسی، یعنی کادری نیست، یک منصوب سیاسی است و این خانم امیلی مورفی مال اینجاست. ایشون باید یک نامه رو امضا کنه که بگه بله بودجه خاصی انتقال به شما تخصیص داده میشه برای انتقال قدرت، معاونینتون، وزیراتون و غیره و ذالک بیان اینجا و کم کم ببینید سیستم فدرال یک چیز درندش چیز، یک سیستم بسیار بزرگی است. 2 ماه خیلی وقت کبیر، به خصوص الان که وسط یک درگیری گنده پندمیک به این بزرگی هستیم، یک وبای فراگیری هست، کشور بالاخره اختلافات چیزی داره، ولی فقط هم کاغذ سفید نیست. تمامی وزارت‌های فدرال و از اون طرف هم بیلدینگ‌های فدرال در ایالات مختلفه، نمیدونم سازمان‌ها و نهادهای امنیتی، همه اینها رو باید شروع کنن کم کم نقل و انتقال بگیره. تا موقعی که این خانم امضا نکنه و این خانم فعلا زیر بار نرفتن، چرا؟ چون میگن که خب آقای ترامپ کسی که من رو منصوب کرده هنوز نتیجه انتخابات رو قبول نداره. کلا وضعیت خیلی مناسبی نیست. ممنونم از شما. آرش آرامش حقوقدان اینجا در استودیو با ما. از همون روز شنبه سران خیلی از کشورها به پیروزی بایدن واکنش نشون دادن و به شکل رسمی و غیر رسمی برای جو بایدن و کامیلا هریس پیام تبریک فرستادن. از کشورهای اتحادیه اروپا گرفته تا متحد مهم آمریکا، اسرائیل. چند کشور البته هستن که هنوز هیچ واکنشی نشون ندادن و این سکوت معنادار میتونه چالشی باشه برای سیاست خارجی آمریکا در دوران بایدن. روسیه یکی از این کشورهاست. بریم به مسکو و تل‌آویو. همکارانم مصدق پارسا از مسکو و بابک اسحاقی از اسرائیل با ماست. مصدق، اول با تو شروع میکنم. عجیب هستش که تا اینجا به نظر نمیاد که کرملین تصمیم داشته باشه واکنشی نشون بده. بله، با گذشت نزدیک به 40 ساعت از اعلام پیروزی آقای بایدن و اینکه کرملین هنوز پیام تبریک نداده بود برای همه عجیب بود و همه منتظر بودن تا اینکه امروز سخنگوی کاخ کرملین گفت که دلیل نفرستادن پیام تبریکی از توی ولادیمیر پوتین و جو بایدن این بوده که هنوز نتایج رسمی انتخابات ایالات متحده آمریکا اعلام نشده و انتخابات در آمریکا یک پروسه پایان یافته نیست، چون رئیس جمهور به حال ایالات متحده گفته هنوز پروسه‌های حقوقی در پیش هست و دعاوی رو میبره به محاکم و دادگاه‌های این کشور میکشانه. به همون دلیل روسیه امروز اعلام کرد که ترجیح میده منتظر بمانه تا نتیجه نهایی و رسمی این انتخابات بیاید و بعد بتونه در مورد اینکه به چه کسی تبریکی بگه تصمیم گیری بکنه. هرچند گفته که ابراز امیدواری میکنه که زمینه گفتگو با رئیس جمهور بعدی ایالات متحده آمریکا فراهم بشه و 2 کشور بتونن گفتگوهای سازنده‌ای در روابط داشته باشن. اما با وجود اون گفتن که برخلاف سال 2016 که با آقای ترامپ خیلی فوری پوتین تبریکی داد چون انتخابات پایان یافته بود، حالا انتخابات در اون حد پایان یافته نمیدونن که رئیس جمهور روسیه پیام تبریکی بده به جو بایدن. مصدق پارسا در مسکو، ممنونم از تو. اجازه بدید سخنان بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل رو نشون بدیم که هم از آقای ترامپ تشکر کرده و هم به بایدن تبریک گفته. من به رئیس جمهور ترامپ برای شناسایی اورشلیم به عنوان پایتخت اسرائیل و پشتیبانی از ما در مورد بلندی‌های جولان تبریک میگویم و همینطور مواضعش علیه حکومت ایران. اما رئیس جمهور بایدن همیشه دوستی ارزشمند برای اسرائیل و یک حامی بزرگ برای آن بوده است. بنیامین نتانیاهو بود نخست وزیر اسرائیل. بابک اسحاقی خبرنگار ما از تل‌آویو با ماست. بابک، شرایط خیلی پیچیده‌ای برای نخست وزیر اسرائیل هست. در جریان انتخابات هم این شرایط پیچیده وجود داشت. یه بار یادم هست که آقای ترامپ از داخل کاخ سفید به آقای نتانیاهو زنگ زد و گفت به نظرت این توافق رو بایدن میتونست انجام بده یا نه؟ چطور بوده تا اینجا واکنش‌ها در اسرائیل؟
بله، اگر این سخنان آقای نتانیاهو رو میتونستیم تا آخرش گوش کنیم به این نتیجه میرسیدیم که آقای نتانیاهو بیش از این که به آقای بایدن تبریک بگه از آقای ترامپ تشکر کرد و به قول رسانه‌های اسرائیل سیاست نسیخ بسوزه نه کباب را آقای نتانیاهو تا اونجایی که میتونست ادامه داد و 12 ساعتی که پس از اعلام خبر پیروزی آقای بایدن نتانیاهو صبر کرد و استقبال و تبریک نگفت به آقای بایدن، 12 ساعتی بود که در رسانه‌های اسرائیل به عنوان 12 ساعت جدایی آبرومند و با احترام از آقای ترامپ از اون نام بردن. اما همه در اسرائیل اینجوری نیستن و تخی هنگ، یکی از وزرای برجسته اسرائیل، گفتش که شکست ترامپ در انتخابات ریاست جمهوری روزی غمگین برای اسرائیل بود. بابک اسحاقی در تل‌آویو، ممنونم از تو. اما یک نگاه کوتاه بندازیم به زندگی سیاسی بایدن که حالا دیگه خیلی‌ها بهش میگن 46مین رئیس جمهوری منتخب ایالات متحده آمریکا. 20 نوامبر 1942 در ماه آبان 1321 در واقع در اسکرانتون پنسیلوانیا متولد شد. خانواده بایدن در اون زمان فقیر بودند. در دوران کودکی و نوجوانی دارای لکنت زبان هم بود. دبیرستان رو در شهر ویلمینگتون در ایالت همسایه دلور تموم کرد، همون جایی که اتفاقا همین الان داشت صحبت می‌کرد، و همونجا هم به دانشگاه رفت. در رشته‌های تاریخ و علوم سیاسی لیسانس گرفت. بعدش در دانشگاه سیراکیوز در رشته حقوق تحصیل کرد و در سال 1968 هم فارغ التحصیل شد. همونجا با همسر اولش نیلا هانتر آشنا شد. از قضا اولین کاری که پیدا کرد در همون ویلمینگتون در یک مؤسسه حقوقی بود که رئیسش اتفاقا جمهوری خواه بود. بعد از اینکه به عضویت شورای شهرستان در اومد، فعالیتش برای عضویت در سنا رو شروع کرد و سرانجام در سال 1972 یعنی همون 1351 خودمون رقیب جمهوری خواهش رو شکست داد و در 30 سالگی سناتوری جوان از ایالت دلور شد. اما این موفقیت بزرگ با بزرگترین تراژدی زندگیش همراه شد که در یک حادثه رانندگی همسر و دخترش رو از دست داد. بایدن مجبور شد مراسم سوگندش برای سنا رو در بیمارستان انجام بده. 5 سال بعد با جیل تریسی جاکوبز که اون وقت معلم بود و الان دکترای علوم تربیتی داره ازدواج کرد. در سنا هم به عضویت کمیته قضایی در اومد. بایدن بعد از اون عضو کمیته روابط خارجی سنا شد. در سال 1991 علیه جنگ خلیج فارس رأی داد. از سیاست کلینتون برای حمایت از مسلمانان بوسنی در جنگ با سرب‌ها حمایت کرد و در سال 2001 هم حامی حضور نظامی آمریکا در افغانستان بود. وقتی اوباما کارزارش برای انتخابات ریاست جمهوری 2008 رو شروع کرد، از بایدن خواست تا معاونش بشه. با پیروزی حزب دموکرات در اون انتخابات برای 8 سال معاون اوباما شد. مادرم به من یاد داده بود که همیشه درست کار باشم، اما تسلیم شدن در برابر مشکلات براش نابخشودنی بود. بچه که بودم لکنت داشتم، ولی اون به من روحیه میداد که جو، چون تو خیلی باهوشی، زبونت به سرعت مغزت کار نمیکنه. بعد از شکست دموکرات‌ها در انتخابات 2016 بیشتر فعالیت‌هاش رو روی مسائلی مثل محیط زیست و بهداشت عمومی گذاشت. من خودم چند بار نتونستم در انتخابات برنده شم، اما حالا بیایید به همدیگه فرصتی بدیم. بقیه‌اش رو هم که دیگه خودتون میدونید. رقابتی نفسگیر با دونالد ترامپ و اعلام پیروزیش در انتخابات بر اساس برآوردها. آرش غفوری اینجا در استودیو با ماست. آقای غفوری، نظرسنجی‌ها که خیلی خوب از آب در نیامدن بر اساس آنچه که ما از خبرگزاری‌ها به دست آوردیم، اما الان که اطلاعات دقیق‌تری داریم، چه کسانی، چه گروه‌هایی بیشتر با آقای بایدن اقبال نشون دادن، چه کسانی با آقای ترامپ؟ در مورد نظرسنجی‌ها، چون من کلا مدافع نظرسنجی هستم، بذارین که بعداً می‌تونیم در موردشون صحبت کنیم که کجا خوب بودن کجا بد. در مورد در سال 2010 که تی پارتی، جنبش راست درون حزب جمهوری‌خواه میاد سر کار، یه اصطلاحی در موردشون به کار می‌بردن، میگفتن مردان سفیدپوست مذهبی. اینها گروه‌هایی بودن که اگر نسبت به 2016 بخوایم مقایسه کنیم، رأیشون برگشت تا یه حدی به سمت آقای بایدن نسبت به خانم کلینتون. به عنوان مثال، مردان با 11% اختلاف در سال 2016 به خانم کلینتون رأی ندادن، یعنی به آقای ترامپ رأی دادن. در انتخابات امسال تفاوتشون 48-49 بود به نفع آقای ترامپ، فقط 1%. سفیدپوستان 37% در انتخابات 2016 به خانم کلینتون رأی دادن، امسال با آقای بایدن 42% رأی دادن.
حتی سفیدپوستان مذهبی، یعنی اون گروه‌هایی که شما مثلا می‌بینید توی ایالت‌هایی مثل نورث کارولاینا یا جورجیا که بین 10 استان اول اوانجلیکاهاست، اوانجلیکاها 16% به خانم کلینتون رای دادن در انتخابات. توی 2016 توی انتخابات حدود 24%. به خاطر این برگشتن بخش‌هایی از سفیدپوستان به طرف آقای بایدن یه نقطه مثبت بود برای ایشون. اما مشتاقم ببینم که کاتولیک بودنش چه نقشی داشته. کاتولیک بودن بین دومین رئیس جمهور کاتولیک تو آمریکاست بعد از جان اف کندی. به صورت کلی مذهبی ها، کسایی که بیشتر مذهبی هستن به جمهوری خواه رای میدن. در این انتخابات یه مقدار به نفع آقای بایدن فقط برای کاتولیکا بود. اما نکته جالب اینه سیاه‌پوستان که در انتخابات 2016 8% به آقای ترامپ رای دادن، توی انتخابات 12% به آقای ترامپ رای دادن و در میان مردان سفیدپوست 18%. همینطور در میان لاتین تبارها که 26% بود رسید به 32%، در میان مردان لاتین تبار 36%. یعنی آقای بایدن تونست رأیای بخشای از سفیدپوستان بیاره طرف خودش، اما رأیای بخشای از سیاه‌پوستان و لاتین تبارها رو از دست داد. آرش غفوری سپاسگزارم از شما. مرسی. جو بایدن به حمایت از برجام معروف، اون همینطور با بعضی از اقدامات دولت اسرائیل از جمله شهرک‌سازی در اراضی اشغالی مخالفه و میخواد که بین فلسطین که تشکیلات خودگردان به رهبری محمود عباس نمایندگیش میکنه و اسرائیل صلح پایدار برقرار بشه. قول هم داده که ممنوعیت سفر از بعضی از کشورها با اکثریت مسلمان رو که ترامپ برقرار کرده بود لغو میکنه. مرزاد بروجردی رئیس دانشکده امور بین‌الملل مؤسسه فناوری ویرجینیا از لس آنجلس با ماست. آقای بروجردی، چقدر فکر می‌کنید به خصوص در مورد برجام می‌خوام ازتون بپرسم شاهد یک تغییر موضعی اساسی در آمریکا خواهیم شد؟ بله، من فکر میکنم که آقای بایدن همونجور که گفتن قصد بازگشت به برجام دارن، اما چیزهایی که باید در نظر گرفت این هست که ببینید اگر این تناسب قدرت کماکان در سنا به شکل با فعلیش باقی بمونه که یعنی جمهوری خواه دست بالا رو دارن، ایشون با مخالفت جدی روبرو خواهد شد و بنابراین مجبور یک مقدار محتاطانه تر در رابطه با بازگشت به برجام صحبت بکنه. اگر شغل وزارت امور خارجه رو به یک جمهوری خواه بده مسئله بیشتری ایجاد میکنه. از سوی دیگه ایران میاد و میخواد چانه زنی بکنه که شما باید برگردین به همون برجامی که 5 سال پیش امضا شد بدون هیچ گونه تبصره جدیدی و شرایط فعلی امریکا با در نظر گرفتن آنچه فعالیت‌های موشکی ایران بوده یا فعالیتاش در منطقه و لذا همچنین تضعیف اقتصاد ایران سبب شده که امریکا این رو در نظر داره که برجام فعلی رو به شکل دیگری بپذیرن، یعنی با تبصره‌های دیگری به اون مسئله بخوام برگردن. این مشکلی هست که تا چه حد میتونن روی ایران فشار بیارن برای پذیرش نسخه قبلی برجام یا نسخه جدید. مرزاد بروجردی در لس آنجلس، ممنونم از شما. بالاخره بعد از ماه‌ها انتظار یک خبر خوب در مورد واکسن کرونا. شرکت داروسازی آمریکایی فایزر با همکاری شرکت آلمانی بایونتک اعلام کرده واکسن کرونایی که تولید کردن در بیش از 90% موارد از انتقال ویروس کرونا پیشگیری کرده. این واکسن در مراحل آزمایش‌های بالینی هیچ عارضه جانبی جدی روی داوطلبانی که واکسن بهشون تزریق شده نشون نداده. ماهان غفاری، محقق همه‌گیرشناسی و تکامل ویروس از دانشگاه آکسفورد از همین شهر با ما. آقای غفاری، کمتر پیش میاد که با شما صحبت بکنیم و خبری خوش باشه در مورد کرونا. امروز استثناست. کاملا موافقم. ما یه نفس راحتی شنیدیم. شاید بینندگانتون من با اخبار بد همیشه به یاد دارن، اما شاید این جزو معدود دفعات باشه که واقعا همگی خوشحالیم. نه تنها برای بایوانتک و فایزر یک پیروزی بزرگ هست به نوعی برای تمامی واکسن‌هایی که از پلتفرم در واقع mRNA که با مدرنا هم استفاده میکنه و همینطور برای واکسن‌های شرکت‌های دیگه آکسفورد، آسترازنیکا و بقیه هم به نظر خبر خوشی هست، چون نشون میده که بالاخره وقتی که افراد مواجه میشن با بیماری میتونن در واقع سیستم ایمنی تقویت شده رو برای دفاع از ویروس داشته باشن. برگردیم به جامعه آماری که گفتید، عدد بسیار قابل ملاحظه‌ای هست، اما باید در نظر داشته باشیم که روی 92 نفر این انجام شده. آزمایش در ابتدا قرار بود روی 32 نفر انجام بشه که میگفتن اوایل نوامبر میاد، بعد FDA سختگیری کرد گفت بعد روی 64 نفر و دست آخر الان روی 94 نفر این آزمایش انجام شد. تا هفته سوم نوامبر در واقع این به جامعه آماری 164 نفر باید برسه. این بهش میگن اینترم، در واقع این مقطع آزمایشی که داره فایزر انجام میده و تا اون موقع خب این عدد 90% ممکنه کمی جابجا بشه، اما ما خیلی کمتر از اینا قائل نبودیم. یعنی ما فکر می‌کردیم روی 50% شاید پیش بینی‌ها بود در
وضعیت ملموسش، ولی این عدد بسیار بالاتر از اون هست. برای همین وقتی هم که در هفته سوم نوامبر به FDA احتمال تایید شدنش به زودی زیاد هست، گفتن که آقای غفاری داشتم اینو می‌پرسیدم معمولاً چند درصد واکسن‌های معمول چند درصد پوشش میدن؟ ببینید این آقای فرزاد، این از اگر 90% بمونه از واکسیناسیون آنفولانزای فصلی منیش حتی بالاتر. برای همین این عدد بسیار قابل ملاحظه‌ای هست و به هر حال این خبر خیلی خوبی هست. حالا برمیگرده دیگه از اینجا به بعدش به لوجستیک اینکه این واکسن خب باید توی دماهای پایین نگهداری بشه، که چطور بخواد توزیع بشه تو چه کشورهایی. من از ایران میدونم، حتما مخاطبینتون خیلی انتظار دارن، اما چیزی ما از ایران واقعا نمیدونیم که وضعیتش به چه صورت هست. اما کشورهایی که خریداری کردن، انگلستان 20 میلیون دوز، آمریکا 100 میلیون دوز، اتحادیه اروپا 200 میلیون دوز و فایزر هم گفته که تا سال بعد به 1 میلیارد 1.1 میلیارد ظرفیتش رو میرسونه و توزیع رو سعی میکنه به صورت عادلانه شروع بکنه. به هر حال برگردیم به همون حرف اصلی، به هر حال یک خبر خوب هست. باید اجازه بدیم این در واقع هفته اول بعد از این بود که دوز 2 واکسن نتایجش اومد، دوز بوستر رو زدن در واقع نتایجش اومد. بعد بذاریم بره به جلوتر و تو هفته‌های آینده ببینیم برای افرادی که مثلا یک بار قبلا ویروس رو گرفتن چطور نتیجه میده، یا افرادی که خیلی بستری شدن وضعیت وخیمی دارن رو اونها چطور جواب میده. بعد صبور باشیم، ولی بسیار بسیار خبر خوبی است. خبر بسیار خوبی است. مان غفاری، محقق همه‌گیری شناسی از آکسفورد، ممنونم از شما. به این ترتیب میرسیم به پایان تیتر اول امشب. این برنامه رو تا ساعتی دیگر در یوتیوب هم با زیرنویس فارسی میتونید ببینید. تا فردا، بدرود.